در جنوب، شمال، شرق و غرب ایران، هر کجا که هستید به شما سلام میگویم. جمشید چالنگی هستم از واشنگتن آفتابی. در ساعت 1 بعد از ظهر، 9:30 شب به وقت تهران با شما عزیزان خواهیم بود. در این شماره از تفسیر خبر از شبکه تلویزیونی ایران فردا، خبرها مثل روزها و شبهای دیگر در این بیش از 30 سال اخیر در مورد ایران بسیار است، چه در عرصه داخلی و چه در عرصه منطقه‌ای و بین المللی. در عرصه داخلی گسترش اعتراض و تجمعات اعتراضی معلمان ایران و احضار دکتر رضا حیدرپور، دکتر پزشکی که حاضر نشد برخلاف سوگند پزشکی خود گزارشی دروغ درباره ستار بهشتی، کارگر کشته شده در زندان فقی بدهد. این پزشک به دادگاه احضار شده است پس از زندان و شکنجه. چرا جامعه پزشکی ایران در این زمینه سکوت کرده است؟ آنتر در عرصه منطقی، سیاست منطقی جمهوری اسلامی، حکومت فقی، روحانیت شیعه در ایران چه پیامدهایی برای ایران، مردم ایران و نسلهای آینده ایران دارد، همچنان که پیامدهای برنامه اتمی جمهوری اسلامی چه پیامدهایی برای ایران و مردم ایران داشته و به کجا می رود برنامه اتمی و پرهزینه جمهوری اسلامی. پرسش‌ها در این زمینه‌ها بسیار است. در میان می‌گذاریم در آلمان با آقای حسن شریعت‌مداری، تحلیلگر سیاسی، و در فنلاند با آقای محمد رضا حیدری، عضو کمپین سفارت سبز. با شما عزیزان هستیم تا لحظات دیگر. آقای شریعت مداری گرامی، با سلام به شما. من هم سلام دادم خدمت شما و خدمت میهمان گرامیتون و همه بینندگانت. خب این اشتباهات، اشتباه که چه از کنم، ما گاهی وقتا این کشورها رو با همدیگه قاطی میکنیم. نروژ کشورهای اسکاندیناوی رو، فنلاند رو، سوئد رو، دانمارک رو، یا به قول معروف حتی دانمارک رو. آقای حیدری گرامی در نروژ هستن. سلام به شما. منم خدمت شما جناب چالنگی سلام دارم، همچنین جناب آقای شریعت مداری و بینندگان محترمتون در هر کجای کشورمون ایران عزیز هست. شما به فنلاند هم سفر کردید فکر میکنم؟ بله، من فنلاند هم رفتم خدمت دوستان بود. خب آقای شریعت مداری گرامی، ببینید پرسش‌ها، خب بسیار موضوعات در عرصه داخلی ایران پیش از هر چیز، چون جان انسانی در میون هست، جان انسانی در میون بود، ستار بهشتی، انسان دیگری، دکتر رضا حیدرپور حاضر نشد گزارش دروغ بده برخلاف سوگند پزشکی که خورده، این چه عدالتی است که او رو به دادگاه میخوان، زندان کردن، شکنجه کردن، و سکوت جامعه پزشکی ایران برای من و بسیار تعجب انگیز هست. چرا با این سکوت، چرا این احضاریه، چرا بو که بی سابقه نیست؟ تفسیر شما رو میشنویم.
بله خب این که در ایران قوه قضاییه شبیه دادگاه بلخه درش فکر میکنم کمتر مناقشه‌ای است. به کرات جای متهم و عرض به خدمتتون شاکی عوض شده. ما دیده ایم که شاکیان را بر صندلی متهمان نشاندن و از اونها انتقام گرفتن که چرا از شخص به خصوصی شکایت کردی. کسانی رو هم که مانند دکتری که شاهد شکنجه یا گواهی دهنده آثار ضرب و شتم بر بدن ستار بهشتی بود به دادگاه احضار میکنند و میخواهند در حقیقت به جامعه پزشکان قانونی این پیام را بفرستند که اگر بر طبق منویات نیروهای امنیتی رفتار نکنید با شما همچنین رفتاری خواهد شد. این چیز غریبی از این نظام بیدادگر نیست و اصولا یکی از پایه‌های نظام‌های اقتدارگرا و اقتدارگرای نوین استفاده از قانون برای بیقانونی و اعمال ظلم است و استفاده از دادگاه برای بیداد است. این یکی از پایه‌های تسلط نظام‌های اقتدارگرا از این نوع و امیدوارم که جامعه پزشکان بتوانند شهامت لازم رو داشته باشند که از همکار خودشون دفاع کنند. در مملکتی که هرچند دفاع از محیط زیست، دفاع از حیوانات بسیار خوبه، ولی وقتی 43 نفر به اعدام محکوم میشوند به جای 43 حیوانی که با زجر کشته شدند عکس العمل برنمی انگیزه، در چنین وضعیتی خب سکوت پزشکان هم قابل انتظاره. امیدوارم به تدریج این وجدان عمومی که به شدت ناراضی است مجال جولان پیدا بکنه و بتواند که به وظایفی که در مقابل اصناف مختلف و کسانی که حقوقشون پایمال شده در حقیقت به انجام این وظایف بپردازه. خب پزشکان بسیاری در زندان‌های جمهوری اسلامی بودن دورهایی و حتی کشته شدن. رامین پور اندرجانی پزشکی که شهادت داده بود در مورد فجایع کهریزر، تجاوزاتی که شده بود، شکنجه ها و کشتاری که در زندان کهریزر شده بود، خود رامین پور اندرجانی پزشک نازنین و شریف ایرانی رو هم کشتن. کم سابقه نیست اقداماتی که کردن، احضار دکتر رضا حیدرپور. یک نظریه یا یک نظر بگیم بهتره شاید در مورد حکومت ایران هست، رفتار حکومت ایران طی بیش از این 30 سال هست. خیلی ها مقایسه کردن با اشغالگران، اشغالگرانی که میرن کشورهای دیگه رو اشغال میکنن. این نظر خیلی هست، میگن این رفتار شبیه همونه. اضافه میکنن که اشغالگران به هر حال به ناچار وقتی کشوری رو اشغال میکنن ناچارن یک سری زیر نظارت بین المللی یک سری عهدنامه ها و توافقنامه های بین المللی رو در مورد مردمی که زیر سلطه اونها هستن رعایت کنن. اما تفاوت حکومت ایران، فقیه ایرانی این هستش که به هر حال ایرانی هستن، متولد اون کشور هستن و به ظاهر اشغالگر تلقی نمیشن و به همین دلیل حتی اون معاهده نامه ها را ناچار نیستن اجرا کنن، هر کار که خواستن میکنن. این تا چند از این قیاس درست است؟ منطبقه با واقعیت آقای محمد رضا حیدری عزیز دماغش. در حقیقت جمهوری اسلامی این شناخت رو داره که چنانچه اگر بخواد فضایی رو ایجاد کنه که بتونن کنشگران داخل کشور به مسائلی که به وجود میاد توسط حکومت برخورد کنن، عملا باعث میشه شیرازه امور از دستشون خارج بشه. به همین خاطر هم است که ما میبینیم حداقل اعتراضات رو هم بر نمیتابن و با شدت باهاشون برخورد میشه. و سوای مطالبی که شما عنوان کردین، همین اعتراضات معلمان میبینیم که به خاطر مسائل حقوقیشون و مشکلات معیشتی که دارن تجمعات سکوت برگزار میکنن، نظام این رو هم بر نمیتابه و حتی دستندرکاران این گونه به مراسمها رو دستگیر میکنه، محاکمه میکنه و متاسفانه
اکثریت جامعه هم خاموش هستن، همونجور که جناب شریعت مداری هم فرمودند، برای مسائلی که در شیراز اتفاق افتاده و کشته شدن حیوانات به دست برخی افراد، ما میبینیم که مردم خب میان تجمع میکنه، اما در خصوص اعدام هایی که صورت میگیره و این رژیم هیچ پاسخگویی هم نیست نسبت به جوامع در واقع جهانی که اونها رو میبینن و تحت فشار قرار دادن رژیم جمهوری اسلامی رو، عملا میبینیم مردم در این خصوص هیچ اقدامی نمیکنن و هیچ گونه برخوردی با نظام نمیشه و این برگرفته در واقع از همون رعب و وحشتیه که جمهوری اسلامی در دلهای مردم ایران کاشته و اخیرا هم با تزریق یک سری تبلیغاتی که در واقع از سوی کانالهای تبلیغاتی خودش داره و عنوان این که اگر در داخل جامعه ایران هم شلوغی هایی به وجود بیاد و مردم به دنبال حقوق خودشون وارد صحنه بشن، اتفاقاتی شبیه سوریه، عراق و برخی کشورهای همسایه ایران در داخل ایران به وجود میاد و با تزریق این تبلیغات عملا باعث شده خیلی از گروه های مختلف رو ساکت کنه و این سکوت باعث شده که رژیم جمهوری اسلامی دست به این اقدامات بزنه و گروه های کنشگر هم عملا نتونستن مردم رو به نوعی به صحنه بکشونن برای مبارزه با این رژیم. خب در ارتباط با اون چی که جمهوری اسلامی میکنه، اگر یک حکومت اشغالگری حتی در زمان جنگ به چنین اقداماتی که جمهوری اسلامی دست میزنه، یعنی زندانی سیاسی رو بکشه، چه مقررات بین المللی شامل حالش خواهد شد؟ آیا به عنوان جنایتکار جنگی شناخته نمیشه؟ خب قاعدتا بر اساس معاهدات بین المللی و سازمان های حقوق بشری که دارن نظارت میکنن، میتونن جمهوری اسلامی رو عملا در رابطه با این مسائل به مراجع قانونی ارجاع بدن، ولی آنچه مسلمه به خاطر این که ما میبینیم که جمهوری اسلامی از برگ های دیگرش داره استفاده میکنه و عملا مسائل حقوق بشری تحت شعای مشکل هسته‌ای جمهوری اسلامی قرار گرفتن، این گونه موارد به نوعی داره تحت تأثیر این توافقات اتمی قرار میگیره، کما اینکه اکثر کنشگرانی که روی مسائل حقوق بشر در رابطه با ایران دارن فعالیت میکنن این موضوع رو گوشزد کردن، ولی خب جمهوری اسلامی هم داره حد اکثر استفاده رو از این گونه موارد میگیره. من فقط یه سوال بکنم برای اینکه حرف شما باز بشه، سوء تفاهم پیش نیاد، این قیاسی که شما و آقای شریعت مداری کردید در مورد اون چی که در واکنش به سگ‌کشی در شیراز بود مخالف اصل قضیه که امیدوارم نباشید، یعنی اینکه مردم رفتن و اعتراض کردن به این قضیه، چون به حال حیوانات هم در تمام جوامع متمدن صاحب حقوقی هستن. نه قاعدتا جناب چالنگی، نسبت به هر گونه موردی که در داخل کشور اهم از مسائل زیست محیطی، همین اتفاقاتی که برای حیواناتی که در داخل ایران هستن به وجود بیاد و مردم اعتراض خودشون رو نشون میدن، جا داره که در خصوص برخی مسائل بشری و انسانی هم که داره اتفاق میفته جامعه سکوت نکنه و همون گونه که جناب شریعت مداری هم گفتن، در هفته گذشته بیش از 40 و اندی از هموطنان ما اعدام شدن، ولی جامعه در واقع مردم ایران هیچ گونه واکنشی به این قضایا نشون ندادن. آقای شریعت مداری گرامی، یه پرسش هست، این که یک حکومتی که همونطور که شما اشاره کردین بعد از این همه سال چنین اقداماتی دست میزنه، چرا؟ این نیاز این حکومت به چی هست؟ نشوندنده قدرتشه؟ نشوندنده استقرارشه؟ نشوندنده نگرانیشه؟ نشوندنده این است که هنوز مستقر نتونسته بشه؟ چرا خشونت هایی که امروز بعد 30 چند سال هست همچنان مثل خشونت های روز اول ادامه داره و این چه چیزی رو در مورد یک حکومت نشون میده؟ ولی حکومت استبدادی دیکتاتوری هر شکل است. بله ببینید، معمولا حکومت های برخواسته از انقلاب بعد از یک مدتی به یک حکومت عادی تبدیل، دوران کودکی و جوانی خودشون رو سپری میکنن و بالغ میشن. متاسفانه جمهوری اسلامی هنوز در دوره کودکی و در دوره عدم بلوغ خودش مونده و شیوه هاش همون شیوه هاییست که از ابتدای انقلاب به کار میگرفته. ملات پابرجایی چنین حکومت هایی ترس و رعبه و انفعال جامعه است و الغای این نکته که نظام یک مطلق شکست ناپذیره و رهبر نظام یک ابر انسان غیر قابل شکستی است که باید به ارادش تمکین کرد. این النصب الرعب در حقیقت
اساس چنین استراتژی است که از اول انقلاب ادامه داشته. طبعاً به تدریج پایه های این نظام کوچک شده. در یک نظامی که پایه های اجتماعی محدودی داره، نظام به شدت از طرف جامعه تحت فشاره، هم از طرف جامعه بین المللی و هم از طرف جامعه داخل ایران که مراتبی از یک جامعه مدنی رو در حقیقت صاحب شده. در چنین حالتی این پوسته سخت جان کوچکی که در روی جامعه کشیده شده و ایدئولوژی حکومتی است، به وحشت هم میفته و این وحشت از دست دادن امتیازات و خصوصیاتی که داشته اون رو دو چندان وحشی میکنه. امروز شما میبینید این کارهایی که گروه‌هایی از این نظام میکنن و رهبری هم در اغلب اوقات اونها رو یا ضمنی یا صریح تایید کرده، بر علیه کارهایی است که بلوک‌های دیگر نظام میکنن و در حقیقت یک نوعی بر علیه منافع بخش دیگری از این نظام هم هست. بنابراین در چنین مراحلی که در حقیقت مراحل گذار یک نظام اقتدارگرا به یا سقوط و یا به اصلاحات اساسی است که هنوز نمیدانیم چه پیش خواهد آمد، در چنین مراحلی اون بخشی از نظام که حس میکنه در حالت از بین رفتنه، دست به اعمالی میزنه که بسیار فاجعه باره. من فکر میکنم ما در چنین وضعیتی هستیم. آقای شهرزاد، من این پرسش رو از یکی دو نفر مهمانان عزیز برنامه داشتم، مایلم از شما این پرسش رو داشته باشم مطرح کنیم. این که اولا این النصر به روح رو به معاویه نسبت میدم، درسته؟ در این که اولین کسی که از این استفاده کرده معاویه بوده یا یکی از سرداران دیگر امتاس بوده، من تردید دارم. بله، صورت پرسش سرداران صدر اسلام یا معاویه یا امرآس النصب الروح رو وسیله تفوقشون در سرزمین های فتح می کردن می دانستن و شدیدن به خرج می دادن تا هر گونه مخالفت رو از همون به قول معروف در بطن خودش خفه کن. بله، البته پرسشی که قصد داشتم این نیست، این پرسش هست که ببینید در دستگاه یزید که از دیدگاه شیعه شخصیت منفوری است به خاطر قتل امام سوم شیعیان و پیامدهای این قتل و تشبیه یزید، هر کسی که بسیار آدم خونریزی هست و و و بقیه مسائل مربوطه و مخلفات، یزید تشبیه میشه از دید شیعه، نگاه شیعه به خصوص روحانیتش. اما در همین دستگاه یزید اشاره میشه به خطبه خوانی زینب، دختر امام اول شیعیان، خواهر امام سوم شیعیان. حتی سمیناری هم ماه گذشته در تهران هم برگزار شد، بررسی خطبه حضرت زینب با این عنوان. و در این خطبه مشهور و منتسب به زینب دختر اول امام شیعیان هست آنچه که در دل سوخته خواهری است که برادر و کسانش رو در واقعه کربلا کشتن، امام سوم شیعیان، و میگوید و میگوید در بارگاه یزید. نکته قابل توجه آقای شریعت مداری، قطعا شما، من برای بینندگان بیشتر میگم، برخی که در به این نکته توجه چندان نداشتن، این هستش که اتفاقی برای زینب نمیفته، برای ایشون اتفاقی نمیفته بارگاه یزید که دستور بده بگیرید بکشید بزنید ببندید هر چی کرد. این اتفاقی نمیفته و ایشون مجلس رو بعدا ترک میکنن به شکلی و با همراهان، حالا بقیهش تاریخ هست و به چه شکل. اما در حکومت کنونی ایران که حکومت مذهبی نامیده میشه به عنوان ولی فقیه حکومت میکنه، آیا چنین امکانی وجود داره؟ نسرین ستوده یا بقیه کوچکترین حرفی سر از زندان شکنجه همین ستاره بهشتی و همین بقیه
و بسیاری از مسلمانان معتقدی که الگوی اونها حضرت زینب بود یا امام سوم شیعیان که کشته شدن در شکنجه. تفسیر شما رو میشنویم آقای شریعت. ببینید در نظام قبیله‌ای اون روز عرب در عین حال قوانین تخطی ناپذیری که بخشی از جوانمردی به شما میرفت مثل عدم حمله به زنان و به بیماران وجود داشت و مانند یک توتم یا مانند یک دیواره غیر قابل عبور یک قانون قطعی حکمرانی میکرد. در صحرای کربلا هم بنابر مقاتلی که نوشته شده به خیمه هایی که زنان و امام سوم شیعیان که بیمار بود لشکر یزید حمله نکرد، امام چهارم شیعیان مریض بود لشکر یزید حمله نکرد. بنابراین این خطبه رو هم در همون زمینه میشه دید. حالا در جمهوری اسلامی اون خواص قبیله‌ای منحط همه به جا مانده و همه رسوم رسوم جوانمردی تبدیل به راه و رسم ناجوانمردی امروزه نظام ولایت فقیه شده. شما دیدید که با یکی از نزدیکترین زنان دستگاه خودشون خانم سعید امامی چه رفتاری در شکنجهگاه ها کردن. بنابراین متاسفانه ما با یک نظامی منحط از لحاظ اخلاقی و آشفته از لحاظ قانون و بسیار بیرحم از لحاظ اعمال قدرت مواجهیم و نباید این رو با نمونه‌های تاریخی مقایسه کرد، برای اینکه متاسفانه در دوران نوین اون چیزی را که در دوران قدیم مقداری جلوی توحش طبیعی بشر رو می‌گرفت از رسوم جوانمردی بود متاسفانه خبری نیست. نه، مقایسه فقط از این بابت هست که چون از دیدگاه شیعه آنچه که آقای خامنه‌ای و بقیه بر منبر گفتن همیشه این تصویر، حالا درست شد بحث دیگه است، دادن از بیرحمی و شقاوت یزید که قطعا هم به همین شکل بوده در موارد بسیار، اما در مورد خودشون وقتی که حکومت به دستشون میفته، خب شما اشاره کردید که هیچ کدوم از اون رسم و رسوم حتی قبیله‌ای رو هم اجرا نمی‌کنه. اما در همین شرایط آقای حیدری عزیز، ببینید معلمین هستن در زندان مثل آقای رسول بداغی. آقای شریعت مداری اشاره کرد که امام چهارم شیعیان در خیمه بیمار بود و به همین دلیل مسئول ماند از تیغ کشنده و کینه‌ورز لشکر یزید، اما در زندان مسئول نیستن. آقای پوراندرجانی جوان نازنین ایرانی، پزشکی ایرانی، در زندان بود و کشته شد زیر شکنجه. ستار بهشتی کشته میشه زیر شکنجه امیدرضا سیافی. بیشتر از 10 برنامه ما نام داریم که زیر شکنجه کشته شدن در این 30 سال. و الان رسول بداغی معلم نازنین و شریف ایرانی مثل همه معلمان ایران در زندان، ایشون بیماره و معلمان دیگه و کسان دیگه. شما اشاره کردید که برنامه اتمی تحت شعاع قرار داره، اما نهادهای غیر سیاسی بین المللی اونها چی؟ آیا حد و حدودشون در همین حد هست که عمل میکنن؟ انتشار بیانیه، حرفی، حدیثی و تمام؟ خب قاعدتا همون گونه که خودتون هم مطلع هستین، آقای احمد شهید در گزارش آخری هم که داد موارد متعددی رو عنوان کرد در خصوص نقض حقوق بشر و نقض حقوق شهروندی، و این نکاتی هستش که عملا نشون میده که خب جامعه جهانی موارد رو داره رصد میکنه و نماینده ویژه‌ای هم که برای این کار تعیین کردن داره عنوان میکنه، ولی متاسفانه جمهوری اسلامی اصلا نسبت به این حرف ها توجهی نداره و حتی از صدور روادید برای آقای احمد شهید برای حضور در ایران هم خودداری میکنه و تمام گفته های آقای احمد شهید رو آقای لاریجانی در همین سمیناری که در رابطه با حقوق بشر در ژنو برگزار میشه هر ساله میاد و تکذیب میکنه و کاملا جامعه جهانی هم این موارد رو دارن میبینن و نهادهای بین المللی و گروه های در واقع
آزاد و گروه‌های دولتی می‌بینن این نکاتی رو که جمهوری اسلامی چگونه حقوق اولیه و شهروندی مردم ایران رو داره نقض می‌کنه و به نوعی مردم ایران رو گروگان گرفته، تحت عنوانی که حالا شما فرمودین به عنوان اشغالگر، ولی عملاً همون کارهایی رو داره انجام میده که یک کشور اشغال شده مردمش باهاش مواجه هستن و عملاً با کسانی که مخالف سیستم حکومتداری جمهوری اسلامی هستن و روش آقای خامنه ای رو برنمی‌تابن و نسبت به کردار این رژیم مخالفتی میکنن، اونها به شدت برخورد میکنن و این مسئله رو حتی در زندان ها هم اعمال میکنن و از معالجه زندانیانی که احتیاج به درمان دارن حتی خودداری میکنن و این نکته مربوط به این دهه اخیر نبوده، از ابتدای انقلاب تا به امروز جمهوری اسلامی این جنایات رو انجام داده. کشتار سال 67 از دید اکثر نهادهای حقوق بشری دور نبوده، ثبت شده، عنوان شده، ولی متاسفانه جامعه جهانی غیر از دادن همین بیانیه ها و همین نکاتی رو که در نهایت با مطلبی که آقای احمد شهید داره ارائه میده و این سمینارهای سالیانه حقوق بشری که داره انجام میشه، عملا جمهوری اسلامی رو به عقب نشینی وا نداشته و داره کار خودش رو انجام میده و همون ظلم و جنایت رو داره انجام میده. بله، خب این اشاره به واقعیتی است و واقعیت مستتر در متن این موضوع هم این هستش، حکومتی که بنیانگذار اون رسما اعلام کرد ما حقوق بشر رو به رسمیت نمیشناسیم، نامی جهانی حقوق بشر رو دست کسانی مثل احمد شهید به نمایندگی از سازمان ملل متحد هم طبعا کوتاست و به همین حد میرسه. گفتگو میکنیم با آقای حسن شریعت مداری، تحلیلگر سیاسی در هامبورگ آلمان، و آقای محمد رضا حیدری، عضو کمپین سفارت سبز در نروژ. تا لحظات دیگر از تفسیر خبر پی خواهیم گرفت. آقای شریعت مداری، خیلی ها این نظر رو ابراز داشتن که سیاست های کنونی ایران در منطقه، یعنی حکومت ایران، عملا ایران رو درگیر بحران هایی میکنه و پیامدهایی که نه به سود ایران هست نه به سود مصالح مردم ایران اکنون و آینده، از جمله اون چی که در یمن انجام میده، در سوریه انجام میده، در عراق انجام میده، در این سه کشور و طبعا در مورد دو. تفسیر شما رو میشنویم. از طرف دیگه البته حکومت ایران مدعی هست که این وظیفه دینیشو داره انجام میده و وظیفه همپایی با حکومتهایی که برای دوست خودش میدونه، مثل حکومت سوریه. ببینید، بر طبق قانون اساسی جمهوری اسلامی آقای خامنه ای رهبر امته، یعنی ایشون هنوز فکر میکنه که دامنه این امت در هر جایی که شیعه اثناعشری دوازده امامی باشه یا اینکه به تدریج به این ارتقا پیدا کرده که شیعیان زیدی و اسماعیلی هم میتوانند عضو چنین امتی باشند. از دوره آقای خمینی همزاد با جمهوری اسلامی، صدور انقلاب در دستور بوده و همسایگان ما رو به وحشت انداخته، تحمیل جنگ عراق بر ایران و حمله صدام حسین در حقیقت ترسی بود که جامعه عرب منطقه از صدور انقلاب اسلامی داشت و تحریکی که جمهوری اسلامی در سطح کلامی و در حدودی در سطح عملی در اون دوره میکرد. ما صدمه بسیار زیادی از این تلقی امتی رهبران جمهوری اسلامی از دامنه نفوذ سیاسی و نفوذ استراتژیک خودشون داشت. اینها در حقیقت فکر میکنن که یا منافعشون چنین ایجاب میکنه و یا ایدئولوژیشون چنین اقتضا میکنه که هر کجایی که یک شیعه دوازده امامی وجود داشته باشه، اینها خودشون رو موظف به دفاع از او جلوه‌گر میکنن
و بنابراین منافع ملت ایران را در مقابل این منافع امتی که برای خودشون تعریف میکنن به هیچ میانگارن و به خطر میندازن. معلومه که در بسیاری از نقاط این دو منافع یکسو و همخوان نیست. ملت ایران هیچ منفعتی در این که در همسایگی اسرائیل یک حزب الله لبنانی تشکیل بشه و دائما موی دماغ اسرائیل بشه و اسرائیل رو بر علیه ایران تحریک بکنه و آقای نتانیاهو رو وادارد که شبانه روز از ترس جمهوری اسلامی به اینجا و اونجا متوسل بشه. ملت ایران هیچ نفعی در این کار نداره. ملت ایران هیچ نفعی در این که آیا بشار اسد بماند یا برود نداره و هیچ وظیفه‌ای برای خودش حس نمی‌کنه. همچنین دخالت‌های ما در یمن یا در عراق به همین نحوه در حقیقت این تلقی امتوار و رسالتی فرامنطقه‌ای که سران جمهوری اسلامی و سپاه و نیروهای امنیتی برای خودشون معتقدند و در قانون اساسی به نحوی متبلور شده کاملا در جهت مخالف منافع ملی ما بر اساس تعریفه. ممکن است وقتی اقتضا بکنه برای اینکه نوعی ناسیونالیست رو در ایرانی ها بیدار بکنن همراه با سردار سلیمانی سرود ملی ایران بنوازن و نشان بدن که ایشان در جهت بست گسترش و نفوذ ایران و حفظ دامنه امنیت ایران در کشورهای منطقه مشغول عملیاته. ولی کیست که نداند که هیچ اعتقادی به چنین ملیتی در جماعتی که بر سر کارن نیست و اینها بیشتر یک تلقی امتوار از این قضیه دارن و ما را با دردسرهای مواجه کردن که آخریش همین گرفتاری است که با عربستان سعودی در یمن داریم و ما میتوانستیم و میتوانیم همسایگان بسیار خوبی باشیم به شرطی که نوع تعریف جمهوری اسلامی از دکترین سیاست خارجی خودش عوض بشه. خب اشاره کردن به چند موضوع آقای شریعت مداری از جمله به قاسم سلیمانی فرمانده سپاه ویژه قدس بخشی از سپاه پاسداران که میدونیم در قتل‌های خارج از کشور ترور مخالفان خارج از کشور نقش داشته و اقدامات دیگه در بسیاری از عملیات تروریستی منتسب هست به این سپاه قدس، اما در اثر اقدامات حوالی تکریت در عراق که انجام شد نام آقای قاسم سلیمانی برجسته تر شد با هدفهایی، حتی مجله نیوزویک دربارش نوشت و با چه هدفهایی جای بحثش فعلا کوتاست در اینجا. و حتی یکی از روزنامه نگاران هم نسل من صاحب نام، ایشون حتی در ستایش از روزنامه نگارانی که پیش از انقلاب ستایشگر قدرت وقت بود به ویژه شاهزاده اشرف پهلوی، در ستایش از قاسم سلیمانی زبان گشود و او رو سردار عارف نامید. به هر حال این هست در تاریخ روزنامه نگاری ایران، متاسفانه چون این افرادی بوده همچنان که در عرصه سیاست ایران. اما آقای محمد رضا حیدری عزیز، شما این سیاست رو، این اتفاق رو، این اتفاق که نمیشه گفت، این حضور حکومت ایران در این کشورهای عرب منطقه رو تا چند اندازه به سود ایران میدونید؟ به اضافه این که خود حکومت ایران توجیه میکنه یا مطرح میکنه که آمریکا چه میکنه در خلیج فارس؟ مگر هم مرز ما هم مرز هستیم؟ به هر حال ایران هم مرز است در عراق. آمریکا چه میکنه در اون ور خلیج فارس؟ آمریکا چرا حضور داره؟ یا در باب المندب چرا همه پایگاه دارن؟ حتی دیدبانهای اسرائیلی گفته میشه در جیبوتی هستن و بقیه جا. ما چرا؟ خب همونطور که در ابتدای بحثم صحبت شد، جمهوری اسلامی در داخل کشور سیاست روب و وحشت رو ایجاد کرده برای خفقان مردم و بتونه در واقع در داخل کشور مردم رو کنترل کنه و سیاست خارجیش رو هم در قسمت
همون جوری که در قانون اساسی جمهوری اسلامی هست به منظور صدور انقلاب از این حربه استفاده کردن و با عواملی که در خارج دارن این موارد رو گسترش میدن تا بتونن با این سیاستی که پیش میگیرن دخالت در امور کشورهای همسایه و حتی دورتر از اون در آفریقا و آمریکای جنوبی هم که جمهوری اسلامی دخالتایی رو داره انجام میده عملا به دنبال ایجاد بحرانهایی هستن که بتونن از این بحرانها به نفع خودشون در زمانی که لازم هست امتیازات لازم رو بگیرن و این نکاتی که الان جمهوری اسلامی داره انجام میده برگرفته از این دو سیاسته، یعنی در داخل با ایجاد رعب وحشت و در خارج هم با عنوان همین سیاستی که تحت عنوان حالا ایران حراسی از سوی برخی از کشورها عنوان میشه و حالا آقای ظریف عنوان نماینده دیپلماسی جمهوری اسلامی به دنبال حل این مسئله است، ولی عملا ما میبینیم که دخالت هایی که جمهوری اسلامی داره میکنه باعث شده که جوی بزرگ بر علیه ایران به وجود میاد که میتونه منافع ملت ایران و حتی یک پارچگی ایران رو مخدوش کنه. کارهایی که دارن اینها انجام میدن در یمن، بحرین و در کشورهای مثل سوریه، عراق و لبنان عملا دامنش میتونه منجر به این بشه که الان ما میبینیم عربستان ائتلافی رو بر علیه این قضایا درست کرده که چنانچه جمهوری اسلامی بخواد ادامه بده این سیاستاشو میتونه عواقبش دامنگیر منافع ملی مردم ایران بشه و عملا همون گونه که قبلا هم در برنامه شما گفتم ما مثل کسی که در یک خانه شیشه ای نشسته و به بیرون داره سنگ پرتاب میکنه میتونه این عوارض در واقع در داخل ایران هم با دخالت هایی که کشورهای دیگه میکنن و تحریک گروه ها و اقلیت هایی که در داخل ایران هستن و عملا جمهوری اسلامی حقوق اونها رو هم تضییع کرده اونها رو بر علیه در واقع این نظام بشورانن و باعث بشه که یک پارچگی کشور خود ما هم دستخوش این گونه مطالب بشه که جمهوری اسلامی عملا به دنبال گرفتن امتیاز از کشورهای دیگه است. این پرسش بی پاسخ موند که اگر مسئولان جمهوری اسلامی از شما بپرسن بگن آقا آمریکا و کشورهای دیگه در منطقه حضور دارن، پایگاه‌هایی دارن در قطر، در کویت، جاهای دیگه، در باب المندب اون سوی یمن که اون طرفش هم میشه دیگه آفریقا، میشه جیبوتی، اریتره و اتیوپی و بقیه کشورهای آفریقا شروع میشه از اون منطقه حضور دارن، فرانسوی ها، ناتو و بقیه جاها که اصلا هم مرز نیستن، شما چه خواهید بود؟ و توجیه کنن بر این زمینه حضور خودشون رو. به قول آقای شریعت مداری میگن یک سری شیعه هست، حالا چهار امامی هستن باشه، ولی به حال شیعه هستن، در چهار امام با هم توافق داریم، وظیفه داریم در همین حد حداقل ازشون حمایت کنیم. شما چه خواهید بود؟ اگر سیاستی که جمهوری اسلامی داره اعمال میکنه این سیاست رو اعمال نمیکرد و در امور کشورها دخالت نمیکرد، شاید ناوگان دریایی آمریکا هم حضورش در منطقه بیدلیل بود و ما میبینیم که اقداماتی که ایران انجام داد پس از پیدایش در واقع جمهوری اسلامی باعث شده همپیمانان در واقع آمریکا رو به نوعی با توجه به همین شعار ایران حراسی متوسل بشن با آمریکا و عملا باعث بشه که ناوگان دریایی آمریکا در منطقه حضور پیدا کنه. اقداماتی که جمهوری اسلامی انجام داد در جنگ 7 ساله با عراق و جنگ نفکش هایی که در خلیج فارس رو انداخت و باعث شد که عملا با عنوان اینکه من تنگه هرمز رو میبندم و باعث بشه مسائلی رو برای کشورهای حاشیه خلیج فارس ایجاد کنه، این موارد باعث شد که آمریکا وارد صحنه بشه، وگرنه قبل از انقلاب به این صورتی که امروز ما داریم میبینیم حضور کشورهای غربی به خصوص آمریکا رو ما نداشتیم و عملا جمهوری اسلامی و اقدامات تروریستیش در منطقه منجر شده که کشورهای دیگه بخوان و آمریکا رو وارد صحنه بازی و رقابت در منطقه قرار بده. آقای شریعت مداری، تفسیر شما در همین زمینه که در برابر ادعای توجیه کننده جمهوری اسلامی که نیروهای غربی ناتو در منطقه حضور دارن، هم مرز نیستن، ما چرا نباید حضور داشته باشیم؟ یعنی جمهوری اسلامی اولا حضور در آبهای آزاد جهان حق همه کشور هاست و بیش از اون که حق باشه بستگی به توان کشور هست. جمهوری اسلامی در جاهایی که توان حضور داره کشتیاش اکنون حضور دارن و کسی هم نمیتواند مانع حضور اونا باشه، ولی این حضور دلیل میخواد و منفعت میخواد، چون هزینه زیادی داره.
آمریکا و اروپا از این حضورشون در نقاط مختلف جهان دموکراسی های بزرگی ساختن که اموال بزرگی رو صاحبه. ایران با این حضورش کشور مفلوک و برشکستهی رو بنا کرده که میلیاردها درآمد نفت رو به باد داده و هیچی به دست نیاورده، بدون اینکه تاکنون یک دلیل توجیه کننده برای این حضور مداومش در همه بحران‌های منطقه داشته باشه. یعنی منافع ملی از هیچ دکترین به خصوصی پیروی نمی‌کنه، به خاطر که همونطور که گفتم از ابتدا تعریف این نظام تعریف یک امت بود و نه تعریف یک ملت، تعریف منافع امت بود نه تعریف منافع یک ملت، و بنابراین هیچ دکترین اساسی برای سیاست خارجی تنظیم نشده. از طرف دیگه صحنه بین المللی صحنه قدرت هست بیش از اون که صحنه حق باشه. اون که در صحنه بین المللی حاکمه در کنار قدرت‌های موجود مقداری آیین‌نامه‌ها، اساس‌نامه‌ها، مقابل‌نامه‌هایی است که تحت تأثیر قدرت‌های حاکم پس از جنگ جهانی دوم تنظیم شد و هر که گریزد ز خراجات شاه بارکش قول بیابان شود، کما اینکه ایران الان شده، چون از خراجات این نظام‌های حاکم پس از جنگ جهانی دوم گریخته، مذاکراتی بهش تحمیل شده که مجبور اونها رو مذاکرات برد برد بگه، در صورتی که معلوم است اگر تحریم‌های اقتصادی نبود تن به چنین مذاکراتی نمیداد تا برد برد یا باخت باخت باشه. اما راجع به منطقه که گفتید، ناچار باید اینو یادآوری بکنم که در ایران یک بلوک وجود نداره. بلوک‌های عملگرای دیگری هم هستن که می‌خواهند همه این تنش‌ها رو در سطح منطقه و با غرب حل کنند، و این بلوک‌ها هم قدرت به خصوص و معینی دارن و جامعه ایران هم در جهت حمایت از چنین خواستی است، هرچند به خود این بلوک‌ها ممکن است اطمینان کامل نداشته باشه. بنابراین اون چه در منطقه امروز پیش میاد فقط خواست گروه‌های افراطی نیست و ممکن است تحت تأثیر گروه‌های عملگرا به یک وفاق منطقه‌ای هم منجر بشه. آقای شریعت مداری اشاره کردن به اینکه حکومت ایران مسلمانان شیعه رو به عنوان امت میشناسه، بنابراین هر جایی که شیعه هست وظیفه خودش میدونه یا توجیه میکنه دخالتش رو برای حمایت از امت. شیعیان زیدی که 4 امام دارن. اما آقای شریعت مداری این پرسش هست، خب خود مردم ایران که دیگه شیعیان 12 امامی هستن و یک امام هم اضافی تولید شد، آقای خمینی هم شروع کردن یواش یواش امام نامیدن، الان شده در واقع یکی امام جدید و تأسیس هستشون و اون تقدسی رو که کلمه امام در شیعه داشت پیش از انقلاب عملا و به کسی غیر از 12 امام اطلاق نمی شد در مورد آقای خمینی به کار بردن. حالا این یه بحث فقهی یا هرچه که هست، بنده تخصصی ندارم، اما نکته اینه پس چرا به خود این امتی که حتی امت تعریف میکنن در داخل، مگر نه اینکه چراغی که به خانه رواز به مسجد حتی به مسجد حرام است، چرا از همین چرا میگیرن زندان میکنن میکشن میزنن به خاک زیاد نشسته است بخش بزرگ از همین امت حتی به تعریف حکومت؟ اساس امت در حقیقت داشتن عقیده دینی مشترک نیست، بیعته. اینها بیعت شکنان را شکنجه میدن، خودی ترین خودی ها رو تا مدتی که سر بر آستان رهبر انقلاب سودند و هیچ تخطی نمی کنند در کنف رحمت ایشون از انواع امتیازات برخوردار هستند. موقعی که گندم میخورند از این بهشت رانده میشن، موقعی که مثل پزشکی که اسبوردید یک گواهی به حق بدن برخلاف اراده ایشون، یا مثل کوشندگان سیاسی جنبش سبز که با حکومت ارتباطات تنگی خیلیشون داشتن، ولی به مجردی که آقای موسوی رو خواستن دورش جمع بشن و آقای خامنه ای حس کرد که یک بیعت دیگری با شخص دیگری داره صورت میگیره، اونها رو که بسیار هم اغلبشون مذهبی و وفادار بودن
از دایره امت ران. بنابراین توجیه تئوریک این کار از قبل هم فراهم شده. آقای خامنه ای کسانی رو که نافرمانی میکنن، کسانی رو که از امت خودشون خارج شده تلقی میکنه، قتل اونها رو روا میدونه، شکنجهشون رو جایز میدونه و با اونها همان روید که بر کسانی که در این سالها به زندانها افتادن، کشته شدن یا شکنجه شدن روا خواهد بود. آقای دهیدلی اشاره کردن به چند دستی حکومت، حکومت ایران به هر حال، خود شما هم در بخش پیشین اشاره ای داشتید. ببینید همین چندگانگی که چرا هست، چه مسائل متضاد مشترکی رو دارن این چندگانه های تشکیل دهنده حکومت، یک نظر این هستش که همین باعث میشه که سیاست خارجی یک پارچه‌ای نباشه حتی در مورد مسئله اتمی موجود و تصمیم نهایی همچنان ناروشن، کما اینکه باعث شده که از یک کاغذ، بیانیه، تفاهم نامه هر اسمی براش بذارن، وقتی که این کاغذ و این بیانیه در جیب و کیف آقای ظریف و مخلفات ایشون به ایران میره، از درون اون کیف چندین روایت مختلف در میاد. یعنی حرف این هستش که عدم یک پارچگی حکومت ایران باعث شده و باعث میشه که حرف اول آخر روشنی در مورد برنامه اتمی وجود نداشته باشه و این سردرگمی همچنان موجود ناشی از این موضوعه. تا چند اندازه درست هست این حرف و نظر؟ آنچه که مسلمه، عمود خیمه جمهوری اسلامی ولی فقیه و آقای خامنه ایه و این بازی هایی که تحت عنوان اصولگرا و یا اصلاح طلب حکومتی در داخل جمهوری اسلامی در خصوص همین بحث توافق اتمی یا همین یادداشتی که در لوزان در واقع خونده شد مطرح میشه، همه برگرفته از اینه که نظر آقای خامنه ای چیه و خود غرب هم به نوعی به این نتیجه رسیده که تصمیم گیرنده نهایی آقای خامنه ایه و این بازیایی هم که در داخل کشور انجام میشه، کما اینکه اون زمانی هم که ما در داخل سیستم کار میکردیم روایت این بود که ما یک نمایی از یک دموکراسی رو به خارج در واقع نشون بدیم، یعنی اینکه اگر کسی از بیرون نگاه میکنه میگه در داخل جامعه ایران و همین حکومت جمهوری اسلامی یک دموکراسی نیمبندی هست و میتونن گروه های مخالف و موافق وجود داشته باشن و آقای خامنه ای از این قضیه هم استقبال میکنه. ولی آنچه مسلمه، آن که تصمیم گیرنده نهایی است و حرف آخر رو میزنه آقای خامنه ایه، کما اینکه در همین مسائلی که به وجود اومد ما دیدیم که علارغم اینکه گروه های مخالف و موافق صحبت هایی کردن، حتی برخی برای آقای خامنه ای پیام تبریک فرستادن، در نهایت آقای خامنه ای اومد و عنوان کرد هیچ اتفاقی نیفتاده و هنوز به دنبال همین مسئله اتمی در واقع نظام به پیش خواهد رفت. و از طرفی هم میبینیم که بلافاصله سیاست دیگه ای رو هم پیش میگیرن و ارتباط دیگری رو با روسیه انجام میدن و اتفاقاتی رو دارن انجام میدن که بتونن در خصوص همین مسئله اتمی امتیازاتی بگیرن. و نکته مهمش اینه که تا آقای خامنه ای از این قضایا راضی نباشه عملا هیچ اتفاقی نمیفته، کما اینکه آقای ظریف هم عنوان کرد تمام اتفاقات و گفتمانی که در لوزان انجام شده با نظر آقای خامنه ای بوده، کما اینکه آقای خامنه ای اومد و گفت نه جزئیاتو به من نگفتن، که این مطلب عملا دروغ فاحشی بود، چون که همون گونه که ما در دستگاه دیپلماسی کار کرده بودیم میدونیم که آقای ظریف، کما اینکه آقای خرازی و آقای ولایتی هم در سنوات قبل جزئیات هر توافقی رو با بیت رهبری هماهنگ میکردن و بدون هماهنگی اونها هیچ اقدامی رو نمیکردن. ولی ما میبینیم که عملا آقای خامنه ای همون گونه که دلش میخواد حرکت میکنه و جامعه ایران رو هم به دنبال خودش میکشه. آقای خامنه ای و دروغ، این رو اشاره کردین؟ دقیقا نکته ای هستش که واقعا برای برخی از دوستان ما وقتی که شنیدن آقای خامنه ای عنوان کرد که من از جزئیات این توافق بیخبر بودم، برای همه ما در واقع قبلش روشن شده و ولی الان روشنتر شد که ایشون خیلی راحت دروغ میگه، چون آقای ظریف تمام جزئیات رو با ایشون و دفتر ایشون هماهنگ کرده بود و پس از اینکه به این در واقع فکت شیپی که آمریکایی ها در واقع صادر کردن رسیدن، ما
ما میبینیم که عملا آقای خامنه ای چیز دیگه ای رو داره عنوان میکنه. آقای خامنه ای دروغ به قول علمای اعلام حجج اسلام، استغفر الله. آقای شریعت نداری عزیز، ببینید آقای خامنه ای اومد و گفتش که من نه موافقم نه مخالف، برای اون حرف معنیش این هستش یه مقدار وقت میخوام. واقعیت هم این هستش که این تفاهم نامه چیز خاص تعیین کننده نبود، هنوز مذاکرات توافق نهایی مونده، کمان که در آمریکا هم بحث بسیار هست بر سر توافقی که احتمالا در آینده انجام میشه. دو نکته اساسی وجود داره، یکی این که به نظر میرسه مسئله اتمی جمهوری اسلامی سه بُعد داره، سه ضلع داره، یکی این که جامعه جهانی، حکومت ایران و مردم ایران، همه ما امیدواریم به شکل حل بشه که به سود مردم ایران باشه و مسئله مردم ایران. دوم این که آقای خامنه‌ای حرف اول و آخر میزنن که آقای حیدری بهش اشاره کردن، این حرف آخر رو در واقع متأثر از جناحای گفته میشه، یعنی یه دوره میبینید که متأثر از جناح احمدی نژاد هست، برای حفظ احمدی نژاد آدم میکشن به فرمان آقای خامنه‌ای، یک روزی به احمدی نژاد حمله میکنه، آقای خامنه‌ای هم حمله میکنه، یعنی به معنی کوچه و بازار نان رو به نرخ روز خوردن صفتی است که بر کردار آقای خامنه‌ای میشه اطلاق کرد. تا چند اندازه این درست است، حتی گاه شده هیئت متوسلین به حضرت ابوالفضل در نارمک هم با اعتراضات خودشون اثر گذاشتن روی سیاست خارجی ایران، به ویژه در مورد برنامه هسته‌ای. تا چند اندازه باستا به باقیه، در حقیقت اگر بخوایم ریز ببینیم رفتار آقای خامنه‌ای رو، ایشون بیش از فرمان روایی بلوک‌های قدرت در ایران مدیریت میکنه، یعنی سعی میکنه چنون تعادلی در بین اونها به وجود بیاره که حکومت خودش رو بر اونها بتواند ادامه بده، وگرنه این که امروز سپاه برای خودش منافعی داره، روحانیت منافع دیگری داره، دولت منافع دیگری داره که جدا از منافع رهبری است، در عین اینکه همه عقلشون میرسد که این عمود خیمه نظام باید حفظ بشه تا اونها هم حفظ بشن، راز پنهانی نیست. شما ببینید آقای سلامی میگوید که هر کسی که بخواهد صحبت این رو بکنه که از سایت های نظامی بازدید بشه، ما با صلب داغ او را جواب خواهیم. این صلب داغ تهدید به آقای کری یا خانم اشتون یا خانم دیگری که نیست، این تهدید آقای ظریف هست که اگر در این قسمت عملا پیش بروی ترور خواهی شد. این چیزی نیست که مطابق سلیقه امروز آقای خامنه ای باشه. آقای خامنه ای خلوتی دارد و جلوتی، در خلوت به این تیم اتمی میگوید که پیش برو، در جلوت طوری صحبت میکنه که هر کدام از این سناریوها تحقق پیدا بکنه اون امکان مانور داشته باشه و از اون صدمه ای نبینه. این چیز پنهانی نیست، بلوک های نظام این رو میدونن و سعی میکنن در همین محدوده فضایی بسازن که ایشون مانورش کمتر بشه. آقای ظریف تا مذاکره میکنه بلافاصله و آقای روحانی اعلام میکنن که همه این جزئیات در اختیار مقام معظم رهبری بوده، همش رو ایشون اطلاع داشتن، ایشون میاد علنا اون رو منکر میشه ولی آقای روحانی دوباره بر اون تاکید میکنه. یعنی این بازی ظریف قدرت در کنار حل مسائل همیشه در ایران هست. امروز که آقای خامنه ای ممکنه مریض باشه و مرضش عود کرده باشه، این که ایشان ممکن است ناکارآمد بشه، این جناح ها رو بیشتر در مقابل هم قرار داده و بنابراین قضیه رو بسیار قامز و پیچیده تر شده. چیزی که نظام خواسته بفروشه و اغلب افراد هم پذیرفتن، مطلق بودن قدرت رهبری است و این مطلق بودن قدرت رهبری به معنی این است که هیچ گزینه دیگری در مقابل ملت جز اطاعت نیست، تا مادامی که ایشون این قدرت رو داره باز بر همین منواله و باید در همین دایره چرخید.
سپاسگزار هستم آقای شریعت مداری عزیز و در هامبورگ آلمان و آقای محمد رضا ایدری گرامی در نروژ. با امید به فردایی بهتر، با برآمدن آفتاب از فراز البرز، سند و سبلان آسماری، کوهساران دراک، دلاهو و زاگرس و تابشان بر فلات ایران زمین. دلهایتان شاد، روزگارتان خجسته باد. Thank you.